سلام، وقتتون بخیر. بریم یه تست دیگه حل بکنیم از تیر 1404 مبحث مربوط به گیرنده های شنوایی. و اینجا دوباره نشون میده که چقدر شکل ها اهمیت دارن و بعد اونها رو ما کاملا حفظ بکنیم. گیرنده های شنوایی اولا این سلول های زرد رنگ هستن و تمام گزینه ها بسته راجع به اینها میپرسه. گزینه یک: به طور یک نواخت در لابلای یافته‌های پوششی توضیح شدن یعنی پخش شدن. یافته‌های پوششی این سلول‌های آبی و بنفشرنگی هستن که تو حلزونی قرار دارن و اگه دقت بکنید نوعش هم استوانه چند لایه است. گزینه یک داره میگه که این زردا یک نواخت بین این آبیا پخش شدن. توی زیست شناسی شما معمولا همچین چیزی شنیدید یه ذره شک کنید. بعیده که یه نوع سلولی کاملا یک نواخت و مثلا فاصله یکسان بخواد توی یه بافتی پخش شده باشه و همینطور این شکل هم داره این ادعا رو کاملا رد میکنه. مثلا این سلول اولیه با این خب فاصلهش یکیه، اینم با این یکیه، ولی بعدی میبینید که یه گپی اینجا افتاده و فاصله لزوما یکسان نیست. پس این غلطه و اتفاقا جواب ما هم هست. گزینه دو میگه که ناقلین عصبی را در مجرای میانی بخش حلزونی آزاد میکنن. آقا ناقل عصبی آزاد میکنن ایناش مهم نیست، داره خلاصه با زبان بی زبانی میپرسه که اینا تو مجرای میانی بخش حلزونی هن یا نه. من برای تصدیق این ادعا برم شکل صفحه بعد رو بیارم. اینجا نشون میده که یه مقطع حلزون تو بخش میانیش، تو مجرای میانیشه که بافت پوششی و گیرنده‌های لابلای اون رو داره، ولی مجراهای بالایی و مجرای پایینی فقط دارای مایع حلزونی هن و لزوما داخل خودشون گیرنده پس ندارن. پس این گزینه درستیه و صحت علمی داره. گزینه سه میگه که همانند نوع گیرنده حواس پیکری، منظورش کدومه؟ که در اثر ارتعاش، منظورش مشخص شد که تعبیر گیرنده تماسیه. میگه همانند اونها تحریک میشه. داره میگه که آقا همانند اونها یعنی مکانیکی هست یا نه؟ اگه مثلا موجک های گیرنده شنوایی باشه ماده ژلاتینی روش قرار میگیره و این موجک ها رو داره میلرزونه و اینا با حرکت دارن تحریک میشن، پس اینها هم مکانیکی هن و این هم صحیحه. گزینه چهار میگه که رشته‌های عصبی مرتبط با آنها، یعنی این رشته‌های عصبی که دارینه هستن از کنار یافته‌های پوششی عبور میکنند، که کاملا درسته. از کنار این یافته‌های آبی رنگ میبینید که داره عبور میکنه، پس اینم درسته. جواب ما گزینه یک بودش.